سلام دوستان نازنین. امروز می‌خوایم لامجون درست کنیم. یک غذای ترکیه خیلی خوشمزه که همه عاشقش هستند. این غذای خوشمزه پر از گوشت و سبزیجات و ادویه‌های خوشبو است که طعمش عالی می‌شود. لامجون خیلی معروفه و طرفداران زیاد داره. پس بیایید با هم یاد بگیریم چه قسم اینو در خانه درست کنیم. اول خمیر را آماده می‌کنیم. 1 کیلو آرد ساده سفید ضرورت داریم. یک قاشق غذاخوری شکر، هفت گرم خمیر مایع خشک اضافه میکنیم. و 2 قاشق چایخوری نمک، 200 میلی لیتر آب نیمگرم و 200 میلی لیتر شیر نیمگرم نیز اضافه میکنیم. و اضافه کرده خمیر میکنیم. نیم گیلاس آب دیگه هم به خمیر اضافه میکنیم. و همچنان 3 قاشق غذاخوری روغن زیتون نیز اضافه میکنیم به خاطر خمیر ما نرم و ملایم شود. شما می توانید از هر نوع روغن استفاده کنید، اما با روغن زیتون خمیر یک طعم عالی و خوشمزه پیدا میکنه. و بعد از آن به این شکل خمیر شد، با یک کمپل می پوشانیم و یک جای گرم 1.5 ساعت استراحت میدیم. بعدش گشنیز تازه به قدر ضرورت، 3 دندان سیر، 2 دانه پیاز، 1 عدد بادنجان رومی بزرگ یا 2 عدد متوسط و 4 دانه مرچ سبز یا سرخ قلمی. مهم نیست هر نوع مرچ دلمه باشد می شود، مثلا 1.5 عدد. همه را داخل ماشین برقی انداخته و به این شکل میده میکنیم. زیاد خرد و خمیر نمی سازه. 500 گرم گوشت کوفته ضرورت داریم که البته گوشت گوساله با گوسفند مخلوط نباشه که 20% چربی هم دارد. بعد به دیگ 3 تا 4 قاشق روغن اضافه میکنیم و گوشت را به مدت 6-7 دقیقه سرخ میکنیم. و بعد از آن 200 میلی لیتر روب بادنجان رقیق را اضافه میکنیم و از این ادویه استفاده میکنیم. 1.5 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری مرچ مصالحه‌دار خانگی و 1 قاشق چایخوری مرچ سیاه و 2 قاشق چایخوری پودر مرچ دلمه. با این ادویه ها هم کم سرخ میکنیم و بعد از آن وقتی که گرم است بالای دیگه موادای ما اضافه میکنیم به گرمیش. حالا خمیر ما آماده شده. خمیر را گرفته به 20 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. و دوباره همیشه زواله کرده 5 دقیقه استراحت میتیم که تا برای نازک کردن آماده شود.
حالا همه زواله‌های خرد را به این شکل کمی نیم دایره می سازیم. قابل توجه این روش بسیار کمک می کند که کار ما سریع و زود خلاص شود، مخصوصا اگر تنها باشیم. این تجربه خودم است و بسیار راضی هستم. شما هم امتحان کنید، حتما خوشتان میآید. بعد راحت بزرگ می شود. خمیر نرم و ملایم است اما چسبنده نیست. حالا همه زواله‌های خرد را به این شکل کمی نیم دایره می سازیم. قابل توجه این روش بسیار کمک می کند که کار ما سریع و زود خلاص شود، مخصوصا اگر تنها باشیم. این تجربه خودم است و بسیار راضی هستم. شما هم امتحان کنید، حتما خوشتان میآید. بعد راحت بزرگ می شود. حالا نوبت پختن چپاتی ها می باشد که شما می توانید این را بالای منقل گازی یا برقی هم پخته کنید به همین شکل. فقط یک طرف این را پخته می کنیم و یک طرفش پخته نمی کنیم. حالا گوشت را بالای چپاتی ها میگذاریم. البته به طرف یک طرفش که پخته کردیم مواد را میگذاریم. و طرفی که خام است و پخته نکردیم به سطح دیگ میگذاریم و سرپوش را میگذاریم که تا خوب پخته شود و به این شکل. حالا جا دارد که چند تا کامنت از دوستان مهربانم بخوانم و همچنین از عمه شما عزیزان دوست داشتنی که ویدیوی قبلی را تماشا کردید بسیار بسیار تشکر میکنم. از تک تک شما سپاسگزارم. هر بازدید، کامنت، لایک، اشتراک و هر نظری که دادید برایم ارزشمند است. سلام عزیزم، وقت شما هم بخیر. خیلی خوشحال شدم که دستورالعمل‌ها مورد پسندتان واقع شده و به خوبی از آن استفاده کرده اید. همیشه خوشحال میشم که بتوانم کمک کنم. امیدوارم همیشه موفق و خوشبخت باشید. ممنون از محبت شما. تشکر عزیزم. امیدوارم همیشه موفق و شاد باشید. از حضور صمیمانه ایتان قلباً تشکر میکنم.
دیدین دوستان عزیز چقدر خوش‌رنگ و خوشنما و زیبا شده. از بازاری کرده مقبول معلوم می شود. مزه‌ش هم حرف ندارد، اما شما باید امتحان کنید و بعد از آن قضاوت کنید. سلام عزیزم، وقت شما بخیر. خیلی خوشحال شدم که از دستوراتم خوشتان آمده. ممنون از محبتتان و امیدوارم همیشه موفق باشید. حالا یک سس سریع آماده می کنیم که مزه لامجون چند برابر می سازد. فقط ماست ساده، نعنای تازه و گشنیز و آب لیمو می باشد. فرصت دیگر برای خواندن یک پیام دوست داشتنی. خواهش می کنم عزیزم، خوشحالم که خوشمزه شده و لذت بردید. واقعاً چی دوران قشنگی بود، پر از سادگی و خاطرات خوب. خوشحالم که توانستم این یادها و خاطرات را برایتان دوباره زنده کنم. امیدوارم همیشه شاد و موفق باشید. بسیار خوشحال شدم که دستور را امتحان کردید و نتیجه خوبی گرفتید. واقعا خوشحال کننده است که توانستید لذت ببرید. امیدوارم همیشه موفق و خوشحال باشید و همچنان از دستورهای خوشمزه لذت ببرید. دست شما درد نکند که نظر زیبا و دلگرم کننده تان را به اشتراک گذاشتید. این غذا خیلی خوشمزه شده. شما می توانید آن را با هر چیزی پر کنید. گوشت مرغ، سبزیجات، به هر ساسی که دوست دارید. باور کنید من فکر نمی کردم که وقتی به این روش درستش کنم اینقدر خوشمزه باشه. ولی طعمش حتی از رستوران کرده ام عالی شده. حتما باید امتحان کنید. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراه من بودید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از این که امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه تان را با ما در میان بگذارید. همان طوری که همیشه مواد لازم را به صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کردن می توانید. خدا حافظ و تا ویدیوی بعدی.